یه روزی 2-3 ساعت برق خانه شما در تابستان قطع بشه، پدر و مادر ناراحت از گرمازدگی خودشون نیستن، زن و مرد خانه ناراحت از کلافه شدن و عرق ریختن خودشون نیستن، اما مادر خانه وقتی نگاه میکنه میبینه این بچه قنداقیش، این بچه شیریش از گرما خوابش نمیبره، طاقت نمیاره، آرام نمیگیره، جگر او آتش میگیره. حالا شما در عصر عاشورا ببینید در خیمه های سید شهدا با اون گرما، با اون آتش، با اون تشنگی چه میگذشت به خاطر همین بچه کوچک. بعضی ها بودن شاید بیش از 1 شبانه روز بود تو اون گرما آب ننوشیده بودن، یقینا اینا به فکر خودشون نبودن وقتی علی اصغر رو میدیدن. من گمان میکنم علت اصلی بردن علی اصغر به وسیله سید الشهدا به مقابل لشکر دشمن که امید بسیار ضعیفی بود که اینها دلشون بسوزه این مردم وحشی و آب بدن. علت اصلی این بود که امام حسین راه چاره دیگری نداشت، کار دیگری نمیتوانست بکنه. وقتی رفت طرف خیمه ها دید قوقا و هیاهو در خیمه ها همه رو فرا گرفته و این بچه کوچک آتشش، گرسنگیش، ناراحتیش همه رو تحت تاثیر قرار داده. حسین ابن علی مجبور شد این بچه رو در آغوش بگیره، اگرچه احتمال خیلی ضعیفی بود که آب به او داده بشه. البته اگر میخواستن آب بدن میتوانستن. یه بچه 6 ماهه مگر به چقدر آب رفع آتشش میشه؟ اگر به قدر نصف استکان آب به امام حسین میدادن رفع آتش علی اصغر میشد. با وجود این امید ضعیف حسین ابن علی علیه السلام این بچه رو در آغوش گرفت، برد، او رو روی دست بلند کرد، به همه نشون داد. حالت خود این بچه تأثیر انگیز بود، هر دلی رو، هر دل سنگی رو یقینا به ترحم وادار میکرد. حضرت مخصوصا استرهام کردن این حرف درسته که لم ترحمونی فرحموا هذا الطفل الرضیع، یعنی رحم کنید به این بچه کوچک. یک پدر برای بچه کوچک در این مواقع اضطراری این کار رو میکنه. اون نفس ابی حسین ابن علی علیه السلام اجازه میده به او که برای حفظ جان این بچه یه مقداری آب از اونها بگیرن، از اونها طلب بکنن. در همین حالی که حسین ابن علی لابد با یه حال بحرانی، با یه هیجان، با یه ناراحتی این بچه رو روی دست بلند کرده داره حرف میزنه، یه وقت یه چیز عجیبی رو احساس کرد. دید این بچه‌ای که از گرسنگی و تشنگی بی حس و حال افتاده بود، سر خودشو نمیتوانست نگه داره، گردنش یه طرف کج شده بود. اون چنان این بچه دست و پا میزنه روی دست پدر، همینطوری که نگاه کرد دید خون از گلوی علی اصغر سرازیر شده.